دست بدین سینی قاقارا داداش خانمای محترم. فرمایید دونین گوشت تازه کباب ترکی یعنی اسکانم محترم دست کنید. سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب و عالی باشه. ما اومدیم خیابون باب همایون در تهران که میشه گفت بهترین غذای خیابونی در تهرانه، که هم غذای فرنگی و هم غذای ایرانی مثل زرشک پلو، چلو جوجه، کباب لقمه‌ای و قرمه سبزی رو ارائه میده. لطفاً با ما تا آخر ویدیو همراه باشید و امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت ببرید. الان یه پرسی داریم. در حال چند یه بار خدا هشتی که برای هشتی که بزن یه پرسی. بعد یه 10 تیکه داریم یه ساندویچ. یه ساندویچ دیگه هم بزنید. اولش چیه؟ اولش یه هرچه دلت خواست گریه کن، اما کنار غربت بابا صبور کن. این روزهای غرق من با برادرت، یا صحبتی ز کوچه مکن یا صبور باش. حرفی نزن که پهلی زدی در این غروب عاطفه تنها صبور باش. گاهی دلت بهانه مادر که می کند، بر سر بگیر چادر من را صبور باش. امروز تازه اول راه است دخترم، الان که برکشیدم از اینجا صبور باش. این آخرین وصیت مادر به زینب بعد رژیمی آرد گندم سلام چیپس سلام شیره اندو شیره خورما عجب چیزی تازه بدون قندش کن. باش باشه من یه کار فیلم میرم. چون فیلم میرم سیمین آزاد رو بابر فرمایید دونین گوشت تازه کباب ترکی بفرمایید. ما رو روشن کنم روشن کن خیلی جد
ساندویچی دارم خیلی خوشم از اینا میگیرم نفیم بگی نالک آقا دست بفرمایید دست بدین سینی قاقا را داداش خانمای محترم بفرمایید داداش دست کن خانم عزیز حتما برمیگردم جواب لغما بفرمایید یه دست خانم محترم دست کنید بگی 8 تا بنده دارم 8 تا شد یه ساندویچ آقا داشتی عزیز خانم دست کنید دست بگم خانم محترم عزیز آقا دست کنید داشتی عزیز بفرمایید برگرای سفاری فرانسوی رسمی خودت نمیاد یا خودت نمیاد داداش خانم یه کوچیک خیلی
آدم کبابیه یه پوست برای 2 نفر کافیه. کوچیک ولی کلاسش خیلی خوبه. آقا شما 40 میلیون بود. شیرین‌ترین کناره حسین شد با هر سلام صبح بر باد بی کفن روزم پر از جواب سلامه حسین شد فرمود ما بسازه از پشت بام خانه